امروز میخوام راجع به رنگ‌ها، ترکیبشون و هارمونی و همنشینیشون باهاتون صحبت کنم. چون توی هر شاخه از زندگیتون، چه نقاشی باشه، چه طراحی لباس، چه آرایشتون، چه طراحی دکوراسیون منزلتون، چه حتی لباسی که روزانه تنتون میکنین، خیلی کاربرد داره و لازمه که یه اطلاعات کلی راجع بهش داشته باشین. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. خب امروز همونطور که بهتون گفتم میخوام یه توضیح کلی راجع به رنگ ها بهتون بدم. اینکه شما چجوری میتونین رنگ ها رو بسازین، چجوری میتونین با هم ترکیبشون کنین، چجوری میتونین یک هارمونی و همنشینی قشنگ بین رنگ ها به وجود بیارین و این کار رو میخوام با کمک این دوتا کتاب انجام بدم و از روی کتاب بهتون نشون بدم که چجوری این پروسه رو میتونین انجام بدین و تو قسمت اجرایی هم یه نمونه یا دو نمونه یا سه نمونه رنگ رو جلو خودتون میسازم که ببینین روندش به چه صورت هستش. برو بریم. خب ببینین، در درجه اول کتاب هنر رنگ ایتن یکی از کتاب‌های خیلی خوبیه که شما میتونین به عنوان حالا منبع و مرجع داشته باشین. چرخه رنگ ایتن رو من توی یه ویدیو کامل بهتون آموزشش رو دادم. این اولین قدمی هستش که شما باید در مورد رنگ شناسی و ترکیب رنگ‌ها همیشه بلد باشین. این چرخه رو وقتی که بلد باشین، بعد دیگه مراحل بعدی خیلی براتون دلچسب‌تر و راحت تر میشه. پس این از این کتاب بعدی که من خودم از زمان هنرستان این رو دارم، کتاب همنشینی رنگ ها هست که اینم خیلی میتونه کمکتون بکنه تو زمینه رنگ شناسی، ترکیب رنگ ها با هم، شناخت رنگ ها و ساخت رنگ ها. ببینین چقدر تنوع رنگی داره. شاید شما خودتون هیچ وقت به ذهنتون نرسه که این همه ترکیب رنگی توی دنیا وجود داره که میتونین ازش استفاده بکنین، ولی وقتی که این کتاب رو میبینین به عنوان حالا یک کتاب مرجع، میبینین که چقدر تنوع رنگی هست، چقدر ترکیب بندی های زیبایی وجود داره که شما میتونین توی حالا دکوراسیون داخلی، طراحی لباس، نقاشیاتون ازش استفاده بکنین و همیشه از چند تا رنگ خیلی ساده و معمولی که همیشه استفاده میکردین دیگه استفاده نمیکنین. خب پس این از تنوع رنگی که این کتاب بهتون میده و کاری هم که اینجا انجام شده، ترکیب این رنگ ها از مجموعه رنگ هایی که اینجا به ما داده در واقع به دست اومده رنگ ها رو به چند دسته تقسیم کرده، از جمله رنگ های زنده، رنگ هایی که با خاکستری یعنی سفید و سیاه قاطی شدن، رنگ هایی که با سفید فقط قاطی شدن، رنگ هایی که فقط با مشکی قاطی شدن، خاکستری ها و رنگ های چاپ. به راحتی شما مثلا هر رنگی رو که دوست داشته باشین کدش رو نگاه میکنین، میایین توی قسمت اول کتاب و اون کد رو پیدا میکنین و در قسمت انتهایی کتاب که در واقع این قسمت میشه، یک جدول کامل بهتون داده که هر کد با چه ترکیب رنگی در واقع به وجود اومده، یعنی هر رنگی که تو اون جدول هست چه مقدار زرد داره، چه مقدار آبی داره، چه مقدار قرمز داره و میزانش رو در واقع بهتون گفته. اتفاق خوب دیگه ای هم که هست، اومده ترکیب ها رو در واقع دسته بندی کرده. مثلا اینجا نوشته ترکیب های خونگرم و مهیج. شما وقتی این ترکیب بندی ها رو یاد بگیرین و حالا به عنوان الگو این کتاب رو برای شروع بخواین استفاده بکنین، جایی بخواین رنگ های مثلا خیلی شاد و خونگرم استفاده بکنین، مثلا از این ترکیب ها استفاده میکنین. اگه رنگ های خونسرد و طبیعی رو بخواین، از این رنگ های منطقی گرم، مگه بخواین منطقی باشین از این رنگ ها استفاده میکنین. یا به همین صورت رنگ های سرد، ترکیب رنگ های جوان. شاید شما مثلا حالت عادی خیلی به ذهنتون نرسه که چه ترکیب رنگ هایی اون حالت جوان و سرزنده رو به شما میده. این کتاب به شما پیشنهاد میده ترکیب های زنانه، رنگ هایی که بیشتر زنانن و
این ترکیب رو به شما میدن. به همین صورت به شما در واقع اینها رو آموزش میده. آخر کتاب هم به این صورت یه سری ترکیب‌های رنگی دیگر رو براتون اینجوری به نمایش گذاشته و پشتش کدهای اون رنگ رو در واقع نوشته. به نظر من برای شروع خیلی کتاب خوبی هست. توی مثلا دکوراسیون بهتون نشون داده که ترکیب رنگ‌ها به چه صورت میتونه باشه. توی پوسترها و طراحی‌های گرافیک مثلا مثال‌هایی زده، توی نقاشی‌ها مثال زده که از ترکیب رنگ‌ها چه استفاده‌هایی شده. خیلی به نظر من میتونه کتاب خوبی باشه برای شروع براتون، که برای کسایی که حالا خیلی از رنگ و هارمونی و ترکیب بندیشون علم مثلا زیادی ندارن، خیلی میتونه شروع خوبی براتون باشه. حالا بریم الان وسایل رو بیاریم و چند نمونه از این رنگ ها رو درست بکنیم، ببینیم اصلا نسبت به اطلاعاتی که داده خروجی ما به چه صورت میشه. فقط اینم در نظر بگیریم که رنگ هایی که توی چاپ میرن و توی کتاب در واقع چاپ میشن، اون رنگ هایی نیستن که ما با پیگمنت های رنگی درست میکنیم. رنگ های چاپی هستن و ممکنه که چند درجه اختلاف نسبت به فرمولی که داده با این چیزی که اینجا میبینین توش به وجود بیاد. همونطورم که توی چرخه رنگ من قبلا بهتون توضیح دادم، تمام رنگ های ما از 3 رنگ زرد و قرمز و آبی به وجود میاد و در مواقعی که لازم باشه از رنگ سفید و سیاه که در واقع خاکستری ما رو میده، یا سفید خالی یا مشکی خالی برای در واقع ترکیب رنگ های بیشتر ما میتونیم استفاده بکنیم. الان بریم مثلا 2 نمونه رنگ رو با هم بسازیم. خب الان تصمیم گرفتم که این 2 تا رنگ رو درست بکنم. نگاه میکنم ببینم چه کدهای بالاش نوشته. به طور مثال الان بالای این نوشته 208. بریم ببینیم آدرسی که به ما داده مشخصات چه رنگ هایی هستش که ترکیب شده و به این رسیده. خب الان اومدم توی جدول 208 رو پیدا کردم. به من میگه 208 100 زرد داره، 20 قرمز داره و 20 آبی داره. یعنی از ترکیب این نسبت عدد ما به اون رنگ در واقع دست پیدا کردیم. خب الان میام تو جدولی که اول کتاب بود و به ما رنگ ها رو به صورت کلی گفته بود و عددمو پیدا میکنم. عدد 208 میشه این رنگ ما که توی جدولیه که برای ما نوشته رنگ های کدر یا مرده. به چه صورت؟ یعنی اون ترکیب رنگ رو ما مقداری سفید و مقداری مشکی بهش اضافه میکنیم که به یک رنگ کدر تبدیل بشه. اون در واقع ترکیب رنگ های اصلی ما با این ترکیب رنگ سفید و سیاه به این رنگ تبدیل میشه. پس ما از این 3 تا در واقع آدرسی که گرفتیم متوجه شدیم که این رنگ چجوری به دست میاد. حالا بریم اجرا بکنیم ببینیم تو اجرا چجوری نشون داده میشه. خب حالا یه نکته بهتون بگم، این که به ما مثلا گفته که به طور مثال 100 زرد باشه، 20 قرمز، 20 آبی، ما اینو از کجا بفهمیم که 20 تعریفش چیه، 100 تعریفش چیه؟ واقعا دیگه توی حوزه ترکیب رنگ شما کم کم به مرور زمان و چشمی دستتون میاد که چجوری این رنگ ها رو ترکیب بکنیم. ولی توصیه من طبق تجربه‌ای که حالا من خودم توی نقاشی داشتم اینه که همیشه رنگ ها رو کم کم اضافه بکنین تا به اون حالا خروجی مد نظرتون برسین. یهویی یک عالم آبی بر ندارین یا یک عالم قرمز. به طور مثال ما الان 100 زردمون رو برمیداریم و کم کم شروع میکنیم رنگ های دیگه که بهمون گفته رو اضافه میکنیم. به ما گفته 20 تا قرمز، مثلا من الان اینقدر برمیدارم. بعد دوباره گفته 20 تا آبی. آبی رو یه خورده با احتیاط تر برمیدارم، بعد اضافه میکنم بهش اگر که لازم شد. بعد جایی که شما رنگ آبی رو معمولا دارین دیگه از مشکی استفاده نمی کنین، چون عملا آبی داره اون کار رو برای شما میکنه. من یه کوچولو دیگه آبی اضافه میکنم.
حتی به نظرم باز هم جای آبی داره، ولی الان سفیدمون رو بهش اضافه میکنیم کم کم. بعد اگر لازم شد دوباره بهش آبی اضافه میکنیم یا هر رنگی که تو اون لحظه حس کردیم که نیازه که بهش اضافه بشه. نکته دیگه‌ای که میخوام بهتون بگم اینه که رنگ اکریلیک رو وقتی که روی کار میذاریم، وقتی خوش میشه معمولا 1 درجه تیره تر میشه. برای همین همیشه شما رنگتون رو یه لول روشن‌تر بگیرین که اگر که خوش شد و تیره تر شد نزدیک بشه به اون رنگ مورد نظر شما. به این صورت شد خروجی رنگ ما با کم کم اضافه کردن رنگ‌های اصلیمون و رنگ سفیدمون به این خروجی رسیدیم. بریم روی مقوا براتون بکشم ببینین. به این صورت شد. به همین راحتی شما تونستین اون رنگی که مد نظرتون هست رو بیافرینین به قول معروف. به این صورت. از نزدیکم بخوام بهتون نشون بدم به این صورت هستش. خب حالا میخوام رنگ کناریش رو درست بکنم که کنارش کدش رو نوشته کد 23. میام تو جدول آخر کتابم و عدد 23 رو پیدا میکنم که میشه اینجا، که ببینم چه ترکیب رنگی به من میده. به هم گفته که 30 تا قرمز داره و 15 تا آبی داره. حالا میرم رو جدول راهنمای اول کتاب، عدد 23 رو اینجا هم پیدا میکنم که میشه این رنگ که میبینین توی چرخه رنگ‌های روشنه توی اون دسته قرار گرفته. یعنی چی؟ یعنی شما رنگتون رو که درست کردین برای روشن‌تر شدنش از سفید استفاده می‌کنین برای اینکه به رنگ نهایی برسین. بریم با هم درست کنیم. خب اول میریم سراغ قرمزمون که بهمون گفته بود 30 تا قرمز. حالا مثلا من اینو 30 در نظر میگیرم و 15 تا آبی. آبی رو شروع میکنم اضافه کردن، همونطور که توی رنگ قبلی گفتم یهو اضافه نمی کنیم، کم کم شروع میکنیم به اضافه کردن. هر جا دیدیم کمه به راحتی دوباره بهش می افزاییم. اینجوری رنگمون هم خراب نمیشه. بعد میدونین کجا رنگ بنفش رو بیشتر میتونین متوجه بشین درستی و غلطیشو؟ موقعی که رنگ سفید به این رنگ اضافه میشه. تازه اون موقع است که شما خروجی واقعی رنگ بنفشتون رو میفهمین که چی هستش. برای همین میتونین رنگ سفید رو تو این مرحله اضافه کنین. بعد اگر دیدین که بازم آبی نیاز داره بهش اضافه میکنین. الان من به این ترکیب میخوام سفیدم رو اضافه کنم. به این صورت میبینین وقتی سفید اضافه میشه کاملا معلومه که قرمز اینجا غالبه و ما باید آبی رو بیشتر بهش در واقع اضافه بکنیم و همینطور سفید رو هم باید بیشتر اضافه کنیم که روشن‌تر بشه. همونطور که گفتم 1 درجه هم من سعی میکنم روشن‌تر درست بکنم که وقتی که خوش شد تازه خروجی اون رنگ مطلوبمون رو به ما بده. دیگه فکر میکنم تقریبا خوبش باشه. به این صورت این خروجی رنگمون شد. حالا میریم روی مقوا امتحانش میکنیم. خب این هم شد خروجی رنگ هایی که درست کردیم و بهتون نشون دادم و شما دیدین که چقدر راحت میتونین با یک فرمول ساده هر رنگی رو که دوست دارین برای خودتون درست بکنین و توی زندگیتون، کارتون، نقاشی، ظاهر و همه جا ازش استفاده بکنین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. ممنون میشم که لایک و سابسکرایب هم بکنین و مراقب خودتون خیلی خیلی باشید.